به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی در حوزه روانشناسی شروع میکنیم. چرا آدم‌های خوب کارهای بد میکنن؟ چگونه از دشمنی با خود دست بکشیم؟ نویسنده دبی فورد و مترجم خدا ممدوح هستش. در سال 1397 نشر نیک فرجام در تهران این کتاب رو چاپ کرده. موضوع این کتاب خودباختگی، کودنی، اشتباه‌ها و خودسازی هستش. چندین فصل داره. من تیتر فصل‌ها رو برای شما میخونم و سپس یکی از فصل‌ها رو شروع میکنم به خوندن. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو کشفش کنید. فصل اول، توپ پلاستیکی. فصل 2، شکاف. فصل 3، علاکلنگ. فصل 4، شرم برتر. فصل 5، عواقب ترس. فصل 6، تولد خود آسیب دیده. فصل 7، رمزگشایی از خود دروغین. فصل 8، نقاب‌ها. فصل 9، بیدار شدن از انکار. فصل 10، التیام بخشیدن به شکاف. فصل 11، قدرت بخشش. و فصل 12، بازگشت به عشق. من فصل 12 رو برای شما تصمیم گرفتم بخونم. امیدوارم که بتونم یکی دو تا فصل رو در این تایم وایس خدمت شما عرضه کنم. با من همراه باشید که کتاب رو شروع کنم. بازگشت به عشق. در غیاب رنجش، عشق شکوفا می شود. عشق به طور طبیعی وجود دارد. عشق چیزی نیست که آن را بسازیم. کافی است موانع سر راه آن را برداریم. اکثر ما سخت تلاش می کنیم تا عالی باشیم که البته این یک تضاد است. زیرا بزرگی چیزی است که در زیر خود دروغین ما لانه کرده است. ما بزرگ زاده شده و باید به خود امکان دهیم تا دوباره به آن دست پیدا کنیم. اگر خود آسیب دیده‌مان را ببخشیم، اگر با گذشته خود آشتی کنیم و خرابکاری‌های خود را اصلاح کنیم، با خود واقعی و والای خود روبرو می‌شویم. آن وقت است که عشق واقعی را در تمام بخش‌های وجودی خود، بخش‌های ضعیف و بخش‌های قوی احساس خواهیم کرد. مانند روشن کردن چراغ در تاریکی، بخشش، روشنایی پذیرش، مهر و محبت را به تمام جوانب تاریک زندگی ما می‌آورد. آخرین کسی که به من مراجعه کرد را به یاد می‌آورم. کسی که وقتی با دردی که در وجودش نهفته بود روبرو شد، گفت من عاشق خود آسیب دیده‌ام هستم. اکثر از این حرف می‌ترسیم. همه ما تمایل داریم خود آسیب دیده‌مان را قضاوت کنیم و از آن متنفر و شرمنده باشیم. ولی وظیفه ما این است که این قسمت از وجود خود را ببخشیم. قسمتی که با درد و ناراحتی ما هدایت شده تا شخصیتی دروغین بسازد و تمامی مرزهای سالم را از میان بردارد. بخشش به ما اجازه می‌دهد خود آسیب دیده‌مان را به صورت کودکی ببینیم که ترسیده و تمام سعی خود را می‌کند که تایید شود. دوست ندارم کلیشه‌ای صحبت کنم، ولی در واقع کودک آسیب دیده درون ماست که نیاز به عشق ما دارد. نیاز به درک و تایید ما دارد. باید مطمئن شود که اگر از جایی که پنهان شده بیرون بیاید، با وجود تمامی نقص‌ها و اشتباهاتش باز دوستش خواهند داشت و این تنها وقتی امکان پذیر است که ما خود را بخشیده باشیم. برای حرکت به سوی آنچه قرار است باشیم، به نیروی بزرگتر از خود کوچکمان نیاز داریم. باید حکومت را به جهان هستی بازگردانیم تا بتوانیم در جهتی که برای آن زاده شده ایم کار کنیم. باید به اینکه ما یکی از 6 میلیارد نفر جمعیت دنیا هستیم و وجودمان آنقدرها اهمیت ندارد، ولی هر کاری که انجام می‌دهیم مهم است، فکر کنیم.
و بدانیم که هر چیزی که میگوییم و هر فکری که میکنیم مهم است. هر یک از ما بخشی از مجموعه‌ای هستیم که موجود زنده نام دارد. ما همه با ویژگی‌های خاص و نعماتی خلق شده ایم که اگر امکان شکوفا شدن پیدا کند می توانیم به مجموعه‌ای بزرگتر از خود خدمت کنیم. فرایند بازگشت به خود متحد و نامحدود بسیار مقدس است. لازمه این کار اتحاد با تمام خودمان است. همه آنچه آشکار و پنهان است، همه آنچه هستیم یا خواهیم شد، باید حق به جانب بودن و اعتقاد به این که ما درست فکر می‌کنیم را کنار بگذاریم. باید تسلیم خود بزرگترمان شویم، آن چیزی که از فردیت فراتر رفته و همه را شامل می شود. باید با شرم، غم، پشیمانی و درد خود روبرو شده و مسئولیت آنچه آگاهانه یا ناخودآگاه انتخاب کرده ایم را بپذیریم تا بتوانیم زندگی کنیم. باید با احساس تأسف به خود روبرو شویم. باید انکار را کنار بگذاریم و آن کسی که عمیقاً آرزو می‌کنیم شویم. نه اینکه ذره‌ای از خود برترمان باشیم. برای این کار باید صادق باشیم. قضاوت نکنیم و زندگی خود را از دیدگاه معنوی بررسی کنیم. باید زخم‌های خود آسیب دیده‌مان را التیام ببخشیم و نقاب‌هایی که برای حمایت از خود از دردی که می‌کشیم و از قلب‌های شکسته‌مان برداریم. برای اطمینان از اینکه در مسیر عشق و امنیت هستیم، باید چشم‌بندهایی که مانع دید کامل ما برای دیدن بشریت و الوهیت می‌شوند برداریم. شناخت خدای قلب خودمان. در تجربه انسانی به اکثر ما یاد دادند که با خدا حرف بزنیم. نمیگویند که سعی کنیم خدا را بشناسیم. برای اینکه وحدانیت را تجربه کنیم باید از برنامه‌ریزی زندگیمان آگاه شویم. در غیر این صورت در جایی نادرست به دنبال آرامش می‌گردیم. سعی می‌کنیم آرامش، موفقیت، عشق و ارتباط درونی میان ذهن محدود و خود آسیب دیده‌مان را پیدا کنیم. وقتی می‌فهمیم که اینها در فکر و ذهن ما نیستند، به شدت ناامید می‌شویم. خداوند حضوری است که به نام و فرم محدود نمی‌شود. وجودی خالص و سالم که در همه ما وجود دارد. ممکن است تمامی کتاب‌های مقدس را بخوانید و یکسره دعا کنید، ولی اگر با کل ارتباط نداشته باشید، این کارها بیفایده و بی‌معنا خواهد بود. افراد خداپرست اگر خدا را فقط به زبان بشناسند و نه در قلب و روحشان، کارهایی می‌کنند که به هیچ وجه خداپسندانه نیست. ما هر وقت که فکر می‌کنیم تنها و جدا هستیم و هر وقت فکر می‌کنیم کاری که می‌کنیم اهمیت ندارد، دست به کارهای بد می‌زنیم. هر وقت که از منشأ الهی دور می‌شویم، هر وقت ارتباطمان با آن و با بزرگی رسالتی که داریم قطع می‌شود، کارهای ناشایست انجام می‌دهیم. وقتی تنها با ذره‌ای از وجود خود برترمان زندگی می‌کنیم، وقتی تشنه بازگشت به هسته معنوی خود بوده ولی به خود اجازه نمی‌دهیم که به آن برسیم، کارهای بدی می‌کنیم. دلیل کارهای بد ما این است که ما ارتباط خود را قطع کردیم. چون هیچ راه بهتری را نمی‌شناسیم، چون جدا شده و سعی می‌کنیم نیازهای برطرف نشده گذشته را به طریقی که هرگز امکان ندارد برطرف کنیم. نیازهایی که می‌توان برآورده کرد، نیاز به یکی شدن، بزرگ و معنوی بودن در عین ناقص و انسانی بودن است. نیازی که تشنه توجه شماست و شما را به هر جهت می‌کشاند، بخواهید یا نخواهید. نیاز به کشف انسانیت و الوهیت خودتان است. نیازی که شما را وادار به انجام کارهای بیشرمانه و تقلب می‌کند و شما را به خشونت می‌کشاند. این فقط یک انحراف است. انحرافی که تنها خود شما می‌توانید مانع افتادن
در دام آن شوید. همانند روزنه‌ای که باید آن را پیدا کنید، بپذیرید و مهرموم کنید. خود بزرگتر شما هرگز آرامش واقعی را پیدا نخواهد کرد مگر آنکه هر دو جنبه تاریک و روشن شما یکی شوند. و چه وقت بهتر از همین حالا؟ شما می توانید انگشت اتهام به سوی کسانی که کارهای بدتری می کنند بگیرید، ولی این کار شما را به جاده کندرو می کشاند. زیرا وقتی بفهمید که قربانی و قربانی کننده، شکار و شکارچی و نور و تاریکی هستید، خود و دیگران را نمود جادویی خدا می بینید. می توانید مکث کنید و همه چیز را بهتر ببینید. بعد بدون توجه به آنچه در ابتدا در وجود ما گذاشته شده، بدون اینکه بگوییم من هرگز این کار یا آن کار را نخواهم کرد، می توانیم صدای آرامی را بشنوید که می گوید من فقط در مسیر رضایت خدا گام برمی‌دارم. ما در دوران خوشنودی آنی زندگی می‌کنیم. می‌دانم که حالت چندان خوبی نیست. می‌دانم باید شما را در کلاس‌های 3 قدم برای زندگی منحصر به فرد ثبت نام کنم. ولی نمی‌توانم، چون می‌دانم این کار دروغ بزرگی است. برای زندگی خوب باید تلاش کرد. برای شناختن دنیای درون خود و برنامه‌ریزی که شما را به سوی انجام کارهای بدی که خود انجام می‌دهید یا در مسیر کسانی که کارهای بد انجام می‌دهند قرار می‌دهد، سعی زیادی لازم است. برای اطمینان از اینکه زندگی هدفمندی داشته و هنگام مرگ احساس موفقیت کنید، باید به طور مداوم مراقب باشید. برای دیدن و درک تحریکات و تأثیرات باید شهامت داشته باشید. خواندن نوشته‌های روی دیوار، هوشیار بودن، بیدار بودن شما برای درک بهتر حقیقت، توجه به علائمی که به شما میگویند به شدت از تعادل خارج شده اید و جنبه منفی شما بر شما پیروز شده است. همه کمک‌های بزرگی هستند. حرکت. باید حرکت و جلوگیری از تکرار رفتارهای مخرب شرم. باید متوجه باشید که نمیتوان گذشته را تغییر دهید. چسبیدن به پشیمانی‌ها و خاطرات گذشته و احساس گناهی که زندگی شما را از بین میبرد، تنها باعث نابودی روح و روان شما خواهد شد. این کار راهی برای حفظ چرخه شرم و سوء استفاده است. از شما میخواهم که دست بردارید. شایستگی شما بسیار بیشتر از این هاست و تنها کسی که میتواند به این کار پایان دهد خود شمایید. حتی اگر در گذشته کارهای بدی انجام داده باشید، اگر میخواهید مسئولیت رفتارهایتان را بپذیرید، از اشتباهاتتان دست بگیرید و راهی برای اصلاح پیدا کنید. باید احساس عذاب وجدانی که شما را به سمت انجام کارهای بد سوق می‌دهد رها کنید. اکنون وقت آن رسیده که بیدار شوید و از شرم خود جدا شوید. سعی نکنید آن را انکار کنید و آن را فرو بخورید. برعکس، آگاهانه تصمیم بگیرید که در دل آن وارد آن شوید. آن را احساس کنید. از آن دست بگیرید و مسئولیت آن را بپذیرید. باید حرکت کنید. وقت آن رسیده که به آنچه که مسئول آن هستید و روی آن کنترل دارید اعتراف کنید و آنچه در گذشته برایتان اتفاق افتاده و کنترلی روی آن ندارید را بپذیرید. اگر اجازه دهید آنچه میگویم از دیوار حمایتی و انکار شما رد شود، می توانید از دروغ‌هایی که خود دروغینتان به شما میگوید رها شده و به آنچه اکنون روی آن کنترل دارید اعتراف کنید. این چیزی است که به وسیله آن می توانید چرخه سوء استفاده را بشکنید. و از آنجا که ممکن است فراموش کرده باشید، یادآوری می کنم که خود ویرانگری نوعی سوء استفاده است. این کار سوء استفاده از روح و روان، سوء استفاده از حق ذاتی شما برای آزادی از بند گذشته است که بتوانید بایستید و به آن کس که هستید به تمام وجود خود
جسم، ذهن، جنسیت، به وجود کامل خودتان افتخار کنید. اکنون وقت آن رسیده است که به آنچه روی آن کنترل ندارید بچسبید. مثلا رفتارهای دیگران و قدرت خود را هدایت کنید. زمان آن رسیده که روی آنچه نمیتوانید تغییر دهید نمانید، مثلا روی کارهای گذشته، و توجه خود را به روی آنچه میتوانید انجام دهید معطوف کنید تا شکاف وجودی خود را ترمیم کرده با گذشته خود آشتی و به سمت جلو حرکت کنید. وقت آن است که روی رفتارهای خود تمرکز کنید. بسیاری از شما شجاعان که اکنون در حال خواندن این کتاب هستید، احتمالاً برای این چون این کتابی را می‌خوانید که از کس دیگری مثل فرزند، همسر یا دوستتان حمایت کنید و یا شاید کسی به شما تعدی کرده است را ببخشید. برای یک انسان خوب تمرکز روی دیگران عاقلانه است، ولی باید از خودتان مراقبت کنید. شما، من و همه ما باید انکار در مورد اینکه چه کسی هستیم و چه نقشی در تخریب روح و روان انسانها داریم را کنار بگذاریم و ببینیم که چه نقشی در تخریب خود داریم. همین حالا تصمیم بگیرید. قدرتی که به خود دروغینتان داده اید را پس بگیرید. فقط برای همین امروز این کار را بکنید و بدانید که امروز روی انتخاب‌ها و رفتارهایتان قدرت دارید. شما قدرت آن را دارید که هر روز که از خواب بیدار می‌شوید تصمیماتی بگیرید که زندگیتان را عوض کند. وقتی جلوی آینه می‌ایستید و به خود نگاه می‌کنید یا وقتی در گوشه‌های تاریک شرم خود فرو می‌روید، روی آنچه به خود می‌گویید کنترل دارید. شما حق انتخاب دارید وقتی صدای آرام و آسیب دیده خود را می‌شنوید که می‌گوید شما بد و چندش‌آور هستید، می‌توانید توقف کنید. نفس عمیقی بکشید و به خود دروغینتان بگویید پیامت را شنیدم. می‌دانم زنده‌ای، فعال هستی و درد می‌کشید، ولی تو خود آسیب دیده منی. تو قسمتی از خود دروغین منی. بخشی از انسانیت من که می‌خواهد در تغییر روح و روان من از من حمایت کند. تو بخشی از من هستی که می‌خواهد مرا بیدار کند و مرا با انسانیت و الوهیت پیوند دهد و من می‌خواهم به تو عشق بورزم، زیرا می‌دانم تو از عشق محروم شده ای. تو را ترک کردم و به همین دلیل است که این گونه رفتار می‌کنی. بله، شما توانایی این کار را دارید. شما باید بفهمید که دستگاهی هستید که به درستی برنامه ریزی شده و قدرت تغییر خود را دارد. شما این قدرت را با به دست آوردن مجدد کنترل و قبول مسئولیت زندگی و آیندهتان فعال می کنید و اگر به خاطر اینکه رفتار نامناسبی دارد یا نمی توانید مانع آسیب رساندن به خودتان و دیگران شوید، به کمک احتیاج داشته باشید، قدرت آن را دارید که کمک بگیرید. از انکار بیرون بیایید. متواضع باشید. بگذارید اطرافیانتان بفهمند که نیاز به حمایت آنها دارید و کمکی که لازم دارید بگیرید. ممکن است این آخرین شانس شما باشد. باور کنید بعد از آنکه 10 سال دوره‌های فرایند سایه را برگزار کردم و 10,000 نفر را راهنمایی کردم، بهانه‌ها و توجیهات و استدلال‌های زیادی شنیدم که چرا نمی‌توانند رفتار بدشان را کنار بگذارند. ولی دیگر بهانه‌ای وجود ندارد. باید تمامش کنید. دنیا به خود واقعی شما نیاز دارد. همین حالا. یکی از دروغ‌هایی که خود دروغینتان به شما میگوید این است که نمی‌توانید برای رهایی از شرم خود کاری کنید. نسبت به احساسات خود قدرتی ندارید و نمی‌توانید برای ذهن شرم زده‌تان کاری کنید، ولی واقعیت این است که در تصمیم‌گیری برای ترمیم قلب خود و صلح با گذشته قدرت تصمیم‌گیری دارید. ممکن است در مورد اعتیاد و وسواس خود یا رفتارهای ویرانگرانه دیگرتان قدرت نداشته باشید، ولی قدرت آن را دارید که از دیگران کمک بگیرید. انتخابات زندگی ساز شما سیستم درونیتان را تغییر می‌دهند.
همه اینها نشانه آن است که در درون شما قدرتی وجود دارد. تمام این انتخاب‌ها به خود آسیب دیده شما نشان می‌دهند که امیدی وجود دارد و شما قدرت دارید. برای همین است که باید انتخاب کنید. باید کنترل شرم وجودی خود را به دست بگیرید. باید با دروغ‌هایی که رفتارهای شما را هدایت می‌کنند مقابله کنید تا بتوانید به موقعیت درست خود دست پیدا کنید. نباید مثل مسافری بی اراده اختیار رانندگی را به دست کودکی 3 ساله یا نوجوان 12 ساله عصبی بدهید. اگر شما مسئول آینده و تصمیم گیری هایتان نیستید، پس چه کسی مسئول است؟ برای چه کسی زندگی می کنید؟ برای گذشته‌ای که مدام در گوش شما نجوا می کند؟ وقتی بزرگ می شدم همیشه این شعار را روی اتوبوس ها می دیدم. بگذارید ما شما را به مقصد برسانیم. البته تبلیغ خوبی بود، ولی کیست که امروز بخواهد سوار اتوبوس شود؟ دیگر هیچ کس این کار را نمی کند. حتی اگر بخواهید بلیطی یک طرفه برای شهر کوچکی در مرکز ناکجا آباد بگیرید، باز هم می‌خواهید خودتان اختیار وسیله‌ای که با آن می‌روید را در دست بگیرید. می‌خواهید از صندلی مسافر بلند شده و پشت فرمان اتومبیل بنشینید، مگر آنکه تصمیم بگیرید اختیار را به راننده دیگری بدهید. تمام کسانی که باعث ایجاد احساس شرم در شما شدند، در این صورت سفر جدیدی را آغاز می‌کنید. اگر از این تغییر مطمئن نیستید، فقط به اتفاقی که روزها، ماهها یا سالها پیش برایتان افتاده بود فکر کنید. یک اتفاق بد، چیزی که باعث ناراحتی شما شده بود، اکنون قدرت آن را دارد که شما را نابود کند. آیا شما واقعا می‌خواهید که اتفاقات گذشته به شما بگویند که بقیه عمر چه کنید؟ آیا می‌خواهید شرمندگیتان آیندهتان را بسازد؟ آیا فکر می‌کنید در دورانی که کشیده‌اید می‌تواند زندگی خوبی برای شما فراهم کند؟ زندگی که ارزش زندگی کردن را داشته باشد؟ می‌توانم صدای شما را بشنوم که می‌گویید من سعی کردم ولی نتوانستم و نمی‌توانم. مشکل من نیستم. تقصیر همسر، پدر، مادر، برادر، خواهر است. بله، ممکن است تا حد زیادی حق داشته باشید. ولی اکنون این شما هستید که این کار را در حق خود می‌کنید. شما هستید که اجازه می‌دهید شرم و درد گذشته، شادی، آرامش و آزادی را از شما بگیرند. شما هستید که مرتب به خاطر رفتارهای خود یا رفتارهای بد دیگران خجالت می‌کشید. و شما تنها کسی هستید که می‌توانید آن را متوقف کنید. تنها جواب عشق است. کسانی را که دوست نداشتید دوست بدارید. همه اشتباهاتی که کردید را دوست بدارید. روشنی‌ها و تاریکی‌ها، تجربیات پیچیده زندگیتان را دوست داشته باشید. و بدانید که من و شما به یک دلیل اینجا هستیم. اینکه روح و روان خود را تغییر دهیم، خود را تغییر داده و زخم‌هایمان را التیام بخشیم. کامل شدن ناب. همه ما ناقص هستیم. همه اشتباه می‌کنیم و حرف‌هایی می‌زنیم که پشیمان می‌شویم. به دام اعتیاد می‌افتیم. با انتخاب‌های غلط خود را نابود می‌کنیم و آرزو می‌کنیم که کاش تصمیم دیگری گرفته بود. بسیاری از ما می‌توانیم این انتخاب‌ها و کارهایی که کردیم را ببینیم. ولی بسیاری از ما از آنها تأسف می‌خوریم. ولی برای اینکه مطمئن شویم دیگر اشتباهاتمان را تکرار نمی‌کنیم، باید درسی که از آنها بگیریم را کشف کنیم. هر کاری که کردیم، هر تجربه‌ای که داشتیم، هر درد، هر شکنجه و هر درگیری و تلاشی که کردیم، برای آن است که چیزی بیاموزیم و کمک می‌کند که ما به سوی مقدس شدن پیش برویم. حرکتی آرام به سوی خود برترمان. درک این واقعیت به شما آگاهی می‌دهد و شما را به حرکت می‌اندازد. ما همه پاک و معصوم به دنیا می‌آییم و تجربه‌های انسانیمان بعد از تولد شروع می‌شود. تجربیات انسانی ما باعث می‌شوند که نتوانیم از دل نقص و کمبود تکامل را بیرون بیاوریم
و از معدن پرباری که پیش رو داریم فلز گرانبهای آن را استخراج کنید. اگر بفهمید که باید خود آسیب دیده‌تان را به اندازه خود برترتان دوست بدارید چه می‌کنید؟ اگر بفهمید که در دادن شما می‌تواند شما را به سوی زندگی خوب پرفضیلت هدایت کند چه می‌کنید؟ باید به شما بگویم آنچه را که نمی‌خواهید باشید و آنچه را ترک می‌کنید همان چیزی است که به شما کمک می‌کند فردی که همیشه آرزویش را داشتید بشوید. ضعف و ناتوانی من در مقابل اعتیاد بود که مرا به زانو درآورد و واقعیت را به من نشان داد. غرور باعث شد فکر کنم از اکثر افراد بیشتر می‌دانم و نادانی باعث شد که زانو بزنم و از خداوند بخواهم آگاهی لازم برای نجات دادن خود را پیدا کنم و از درد درونیم رها شوم. ترس از این که تنبل خوانده شوم به من نیرو می‌دهد. ترس از بی‌عرضگی‌ام باعث می‌شود هر روز صبح لباس بپوشم و حتی با وجود خستگی سر کار بروم. نگرانی و ترس از این که مادر بی‌توجهی باشم باعث می‌شود پسرم را به تماشای مسابقه فوتبال ببرم وقتی سرم شلوغ است و او را به مدرسه برسانم وقتی خسته هستم و او می‌تواند با اتوبوس به مدرسه برود. طمع و حرص داشتن چیزهای خوبی است که مرا به کار کردن وامی دارد، در حالی که بقیه به خوشگذرانی مشغول هستند و انکار قضاوت‌های بد و اشتباه دیگران است که باعث می‌شود مقابل همه بایستم و پیغامم را به همه برسانم و شکاف میان نیروهایی که در درون هر یک از ما وجود دارد را ترمیم کنم. و طبیعت افسرده‌ام است که باعث می‌شود خوشبین باشم و آنچه را که تغییر ناپذیر است تغییر دهم و هرگز ناامید نشوم. احساس بی‌کفایتی باعث می‌شود هر روز صبح بیدار شوم و بپرسم که چه کاری می‌توانم بکنم تا دنیای بهتری بسازم. نیاز به مهم بودن و اینکه وقتی می‌میرم تمام وظایفم را انجام داده باشم به دلیل ترس از آن است که من دبورا سوفورد کسی جز یک فرد از طبقه متوسط نباشم و گمنام بمیرم. بنابراین از شما دعوت می‌کنم که داوری را کنار بگذارید. دستکش‌های بوکس را از دستتان در بیاورید و تسلیم عشقی که منتظرش بودید بشوید. این عشق در درون شما زندگی می‌کند. اگر آن را به کار بگیرید می‌تواند از روح شما دلجویی کرده و به قلبتان آرامش دهد. می‌تواند شما را از تاریکی به دنیای روشن عشق ببرد و شما را به جمعی که در انتظارتان است هدایت می‌کند. خب این فصل تموم شد. امیدوارم بتونم یه فصل دیگه، البته حالا یک ذره هم بتونم بخونم، خیلی خوبه. میریم برای فصل 3. الاکلنگ، تمایل به دنیای درونی خود. این مطلبش 2-3 ورق بیشتر نیست و این 2-3 ورق رو برای شما میخونم و بعد وایس رو تمام میکنم. آسپینسکی در کتاب در جستجوی معجزه چندگانگی شخصیت انسان را اینگونه بیان میکند. اشتباه بزرگی است اگر فکر کنیم انسان همیشه یک جور است. انسان هرگز مدت طولانی به یک صورت باقی نمیماند. او یکسره در تغییر است. او به ندرت حتی نیم ساعت به یک صورت باقی میماند. کسی که نامش ایوان است همیشه ایوان باقی نمیماند. او 1 دقیقه بعد تبدیل به پیتر میشود و لحظه‌ای بعد مایکو، نیکولاس. همه شما فکر میکنید او همان ایوان است. میدانید که ایوان بعضی کارها را نمیتواند بکند. مثلا نمیتواند دروغ بگوید. بعد که میفهمید دروغی گفته تعجب میکنید. در واقع ایوان نمیتواند دروغ بگوید. این نیکولاس است که دروغ گفته است. اگر بدانید چندین نمونه نیکولاس و ایوان در یک نفر وجود دارد حتما تعجب میکنید. هر یک از ما میتوانیم خودخواه، متواضع، حریص، سخاوتمند، خشن و صلح‌طلب باشیم. تصور کنید که هر یک از این مثال‌های متضاد در یک سمت الاکلنگ نشستند. چنانچه در تعادل باشند مشکلی نیست.
ولی اگر یکی از آنها را سرکوب و یکی را به معرض نمایش بگذارید و با هر دوی آنها به صلح نرسیم، عدم تعادل به وجود می آید و از آنجا که روان ما به دنبال تعادل و آرامش است، در یک لحظه جنبه تاریک ما سر برگردانده و هر آنچه به آن افتخار می کردیم را نابود می کند. همه ما این ویژگی های پیچیده را داریم. ما در دی ان ای خود همه ویژگی هایی که در هر انسانی وجود دارد را داریم. شرایط انسانی باعث قطبی بودن او می شود. این یک تضاد است. نادیده گرفتن این تضاد یعنی انکار آنچه واقعا هستیم. انکار ویژگی هایی که در تضاد با خواسته های واقعی ما هستند. دلیل درد و رنج ما خواهد شد و احتمالاً اینکه خود را نابود کنیم را بالا میبرد. انکار کلیت انسانی ما محدوده دید ما را کاهش میدهد و مانع رسیدن به سرچشمه موفقیت می شود. شاید بپرسید این سرچشمه کدام است؟ ساده است. این سرچشمه همان حقیقت است. اگر تضادهای درونیمان را بپذیریم، آگاه تر می شویم و با خود صادق می مانیم. در این صورت است که با دیدی روشن و صادق خود واقعی و توانایی‌هایمان را خواهیم دید. صداقت تنها چیزی است که به ما اطمینان می‌دهد که ما خود کاملمان هستیم و نه جنبه بد شخصیتمان. و این خود کامل ماست که در مورد رفتارها و انتخاب‌هایمان تصمیم می‌گیرد. اگر بگوییم که انسان‌های خوب نمی‌توانند کارهای بد کنند، باید از خود بپرسیم کسی که کار بد می‌کند کیست؟ آیا انسان خوب در واقع انسان بدی است؟ به علاوه انسان خوب کیست؟ آیا ما فقط خوب یا بد هستیم؟ آیا سفید یا سیاهیم؟ آیا نمی‌توانیم خاکستری باشیم؟ اگر آدم‌های خوب نمی‌توانند کارهای بد کنند، پس چه کسی در درون ماست که کار بد می‌کند؟ اکثر ما فکر می‌کنیم آدم‌های خوبی هستیم و جنبه بد و تاریک خود را نمی‌بینیم. این دیدگاهی محدود است که بر روی آنچه از خود و دیگران تصور می‌کنیم تأثیر مخرب و نامناسبی می‌گذارد. باید درست و با وجدان باشیم تا بفهمیم که می‌توانیم علیه خود به فجیع‌ترین کارها دست بزنیم. تنبلی روانی بیشتر زندگی ما را در بر گرفته. ما خوبی را به خود و بدی را به دیگران نسبت می‌دهیم. این همان چیزی است که باعث می‌شود سیاستمداری با شدت سیاستمدار دیگری را به خیانت، دزدی و فساد محکوم کند و بعدها مشخص شود که خود او نیز خیانتکار بوده است. با کشیشی که به شدت با همجنس بازی و ازدواج با همجنس مخالفت می کند، ولی روزی به دلیل اینکه معلوم می شود 3 سال است با همجنس خود ارتباط دارد مجبور به استعفا می شود. خود انکار شده ما جواب این که چطور می توانیم بدترین دشمن خود باشیم را در خود دارد. ولی اگر واقعا ما به اندازه‌ای که فکر می کنیم خوب نباشیم، اگر ما چیزی غیر از آنچه نشان می دهیم هستیم، چه باید بکنیم؟ تمایل به دنیای درونی خود، گرچه ناباورانه به جنایات، حماقت‌ها، حرص و آز و جرم‌های دیگران نگاه می‌کنیم و می‌گوییم من هرگز این کار را نخواهم کرد. مطالعات نشان داده است که اکثر ما بر حسب شرایط می‌توانیم از مسیر درست منحرف شده و کارهایی کنیم که هرگز فکرش را نمی‌کردیم. ترک کردن همسر، تصاحب چیزی که مال ما نیست، سوء استفاده هایی که به نفع ما و ضرر دیگران است و یا دروغگویی برای پنهان کردن کار یا رفتار بد ما. جنبه های انکار شده زیادی در ما وجود دارند که بی اراده وارد عمل می شوند. این جنبه ها در وجود زخمی ما پنهانند. سایه های ما مجموعی از این جنبه های منفی هستند که زیر لایه های آگاه ما قرار گرفتند. اگر انکار شوند، آنقدر قدرت می‌گیرند که می‌توانند به تنهایی عمل کنند. می‌توانند هر زمانی بیرون بیایند و تمام تلاش‌های ما را بی‌حاصل کنند. می‌توانند روابط، زندگی، خانواده و شغل ما را به خطر بیاندازند.
ما سخت تلاش می‌کنیم تا این جنبه از شخصیتمان را انکار کنیم. ما ناآگاهانه به الکل، مواد مخدر، روابط جنسی، هیجانات کلوپ مالندوزی، غیبت و هرزگی روی می‌آوریم تا آنچه برایمان ناخوشایند است را نبینیم. ما کارهای بدی انجام می‌دهیم، هم در حق خود و هم در حق دیگران، تنها به این دلیل که نمی‌خواهیم وجود بعضی از جنبه‌های خود را قبول کنیم. ولی باید بدانیم که اگر به طور مداوم نیازهای وجودی خودمان را نادیده بگیریم، این خطر وجود خواهد داشت که نتوانیم رفتارهای خود را کنترل کنیم و به بدترین دشمن خود مبدل شویم. شرم ما از این جنبه‌ها و بی‌توجهی به نیاز آنها باعث می‌شود نتوانیم خوب و بد را از هم تشخیص داده و ندانیم چه چیزی به نفع ماست. وقتی بفهمیم که همه ما در یک زمان هم خوب هستیم و هم بد، بهتر می‌توانیم قضاوت‌ها را کنار بگذاریم و انگشت اتهام را از روی کسانی که رفتارهای نامناسبی دارند برداریم. می‌توانیم آنها را همانطور که هستند ببینیم. موجودات بیچاره‌ای که وقتی به آنها فشار می‌آید و آسیب شدید می‌بینند، بدون فکر عمل می‌کنند و حتی به عواقب رفتارشان هم فکر نمی‌کنند. وقتی بفهمیم که در اعماق وجودمان واقعاً که هستیم، چگونه خلق شده‌ایم و چه چیز باعث می‌شود کاری از ما سر بزند، می‌توانیم دلیل پنهان کاری‌هایمان را پیدا کنیم و بفهمیم که چرا کاری را که نمی‌خواهیم انجام می‌دهیم. ما با حقیقت اینکه عروسک‌های خیمه شب بازی هستیم روبرو می‌شویم. عروسک‌هایی که بر اساس نیروهای درونیمان عمل می‌کنند. نیروهایی که اعمال، عکس‌العمل‌ها، انتخاب‌ها و در نهایت رفتارهایمان را کنترل می‌کنند. خب دیگه وایس به من اجازه نمیده بیشتر از این برای شما بخونم. امیدوارم که تا همین 2 فصلی که براتون خوندم از این کتاب خوشتون اومده باشه و برای خودتون تهیه کنید و این کتاب روانشناسی زیبا را تا انتها بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.